تو این ویدیو قراره در مورد مپ صحبت بکنیم باز هم، ولی خب مپ ایران. توی دیتایی که ما داریم، دیتایی که هست، ما یه بخشی اسم استانها رو داریم به اسم استیت و یه بخشی زیر مجموعه های استان رو داریم که حالا یه شهرهایی که توی خود استانها وجود دارن. نکته ای که وجود داره، من اینجا لاتیتیود لانگیتیود دارم و یک طول و عرض جغرافیایی روی دیتام وجود داره، نه شیپ دارم هنوز که بتونم ازش استفاده بکنم به صورت کامل، فقط یک لاتیتیود لانگیتیود هست که این لاتیتیود لانگیتیود رو من میتونم به نرم افزار معرفی بکنم و بتونم ازش خروجی نقشه رو بگیرم. بریم با همدیگه توی نرم افزار این موضوع رو ببینیم. خب همونجور که دارید میبینید بچه ها، من یک دیتایی دارم که اینجا یک کانتریه که داره میگه، استیت که داره اسم استانا رو به صورت فارسی نمایش میده، یک لاتیتیود و یک لانگیتیود داریم و یک سیتی که به صورت انگلیسی وارد شده اسم استانها که نرم افزار بتونه راحت‌تر تشخیص بده. یک استیت کد داریم که با سیتی ایران که زیر مجموعهاش خود شهرهای دیگه هستن کامل ارتباط داره. خب بریم با هم دیگه توی نقشه این موضوع رو، بریم با هم دیگه توی شیت اول این موضوع رو با هم دیگه چک کنیم. خب من اینجا بچه نگاه کنید، خودش به صورت کامل سیتی، کانتری، استیت و استیت یک رو تشخیص داده. خب من رو استیت دابل کلیک میکنم، میخوام ببینم چه ویژوالی رو به من نمایش میده. خب روش کلیک میکنم، همونجوری که دارید میبینید نقشه با همون بک‌گراندیه که من آوردم داره نمایش میده. خب من بک‌گراندش رو اینجا عوض میکنم، میذارم رو حالت نرمال باشه. اگر نگاه بکنید تقریبا تعداد خیلی زیادی رو برای من نمیتونه کاور کنه و نمایش بده، پیدا نکرده. ما توی استیت ایران یه دونه گزینه داریم به اسم استیتس، اگر من پیداش کنم از سیتی ایران استیتس و نگاه کنید، اما اصلی ترین دیتای من توی استیت ایرانه که به صورت انگلیسی سیتی وارد شده. خب پس من واسه شهرستان ها از استیت نمیتونم استفاده بکنم، کلیر شیتش میکنم، میام روی سیتی، اول از این جیوگرافیک رولش رو مشخص میکنم که کاملا سیتیه، دابل کلیک میکنم، یک نقطه رو برای من کرمان رو داره تشخیص میده. اما نگاه کنید کجا داره میره کرمان تشخیص میده، رفته تو آمریکا. کاملا درسته، چون من از بخش مپ ادیت لوکیشن دارم میگم آقا کانتری ریژن من USA باشه، آمریکا باشه، اما حالا از USA خارجش میکنیم، بالا قشنگ سرچ میکنیم ایران و برای ما ایران رو پیدا میکنه. اوکی، سیتی استیت پروینس و اوکیش میکنم. حالا میایم عقب فیکسش میکنیم، میره ایران رو برای من نشون میده. درست شد، ایران رو داره برای من نشون میده. خب من یه اجازه بدید این بک‌گراندش رو من حالت نرمال بذارم که شما بهتر ببینید. خب نگاه کنید، سیتی وقتی ما ایران رو انتخاب میکنیم میاد ایران رو پیدا میکنه، اما چند جای دیگر رو برای من پیدا نکرد. بچه نکته که وجود داره، من اینجا میام سیتی رو میذارم رو حالت جیوگرافیک رولش رو میذارم رو حالت استیت پروینس دیگه. حالا نگاه کن، وقتی استیت پروینس قرار میدی همه نقاط رو پیدا میکنه. میتونی بیا اینجا فیلتر دیتا بکنی، شو دیتا ات دیفالت پوزیشن، ببین پوزیشن دیفالت خودش. خب من ادیت لوکیشن رو نیاز دارم،
چهارمحال بختیاری نگاه کنید. وقتی میزنید چهارمحال بختیاری میاره مثلا کوهگیلویه و بویراحمد که انتخاب میکنید و اینم که میشه وست زنجان. بله کامل برای ما نقشه ایران رو با اسم شهرها آورد. درست شد. حالا اگر من بخوام از لاتیتیود لانگیتیود استفاده کنم چیکار کنم؟ مثلا اسم استان ندارم. خب این روی دیتای منو دچار مشکل میکنه. خب من باید چیکار کنم؟ خیلی ساده و راحت میایید اینجا یه بخشی create calculated field رو میزنید. اول باید پوینت انتخاب کنی. چه پوینتی؟ ببین اینجا میزنی یک فانکشن هست به اسم پوینت. من اسمشو میزنم پوینت، اسم فیلد هم. و اینجا میگم چی؟ میگم پوینت کن make. من اینجا از فانکشن make استفاده میکنم. میگه کدوم میخوایم؟ make line make point. میگم make point کن. میگه نامبر به من بده. نامبر هم میتونی بدی ها. میگم اوکی. حالا لاتیتیود قبل از اینکه بخوام ببرم از جیوگرافیک رولش دقیقا نگاه میکنم که همین لاتیتیود لانگیتیودی باشه که نرم افزار داره تشخیص میده. اگر درست نبود خودم تغییرش میدم. میام بخش اول رو لاتیتیود قرار میدم. ببینید قشنگ. ببین لاتیتیود رو قرار میدم ویرگول میام از لانگیتیود هم استفاده میکنم. اوکی و بریم توی شیت بعدی. نگاه کنید یک پوینت برای من ساخت. دابل کلیک میکنم. اگر درست باشه برای من همه رو میره تشخیص میده. لاتیتیود لانگیتیود های من چون توی کشور روی مناطق مختلف قرار داده شده اینجوری داره به من نمایش میده لاتیتیود لانگیتیود ها رو. حالا نکته ای که وجود داره اینه که بچه ها ما بیایم چیکار کنیم؟ مثلا من بیام خود سیتی رو توی رنگم بدم که هر شهر رو با رنگش بیاد برای من کامل جدا کنه. بک‌گراندش رو بیایم تغییر بدیم حالت نرمالش کنیم که شما بهتر بتونید ببینید. حالا خود سیتی رو هم من میتونم یه لایه دیگه بهش اضافه کنم. اینجا سیتیش رو میبریم سمت اینکه مپ این شکلی در بیاد، یعنی پر بشه، فیل مپ بشه. رنگش رو هم میدیم دوباره کامل و میایم جاهاشو تغییر بدیم. درست شد. حالا برای من حذفش کردم. میام اینجا که هر کدوم از اینها جداگونه داره نمایش میده. اون لایه های مختلف و لیر مختلف من بر میدارم و یه بیس کامل از نقشه رو به هم میده که شما میتونید کامل ببینید. اینم از نقشه ایران به صورت کامل با اسم شهرها و لاتیتیود لانگیتیود ها. بچه ها شما میتونید با لاتیتیود لانگیتیود ها کامل میزان مسافتی که بین شهرها هست رو هم روی نقشه محاسبه کنید و بهشون بدید. حالا اگرم ریزتر باشه بازم مشکلی نداره. ما اینجا یه گزینه سرچ داریم. اینجا لایه های مختلف رو میتونی ببینی، میتونی نمایش ندی. مثلا روی این علامت چشمه کلیک بکنی میاد و اون بخش رو حذف میکنه و نمایش نمیده. بخش زومین داری، زوم آوت داری، فیکس داری، حالت زوم داری که زوم میکنی هر جایی قشنگ زوم میکنه اون زیر مجموعه رو بهتون میده. حالت حرکت روی نقشه رو دارید. حالت سلکت رو دارید. انواع سلکت ها اینجا هست که به شعاع اینجا این چون توی شعاع محسوب میشه خیلی میتونه توی مبحث بازاریابی بهتون کمک کنه که تا شعاع مثلا 3 مایلی 3 کیلومتری 30 کیلومتری اینجا چند تا مثلا فروشگاه، حالا مثلا برای مثال داروخونه وجود داره واسه اینکه من بتونم دارومو بفروشم و یه مدل دیگه سلکت دارید که این شکلیه و اینم یکی از اون مدل های سلکته. بسیار عالی. اینم از این مبحث نقشمون. توی ویدیو بعدی میخوایم در مورد شیپ فایل ها صحبت کنیم که ببینیم شیپ فایل چجوری برای ما میان نقشه رو کامل لود میکنن. یعنی خروجی نرم افزار GIS که دات شیپ هسته من میارم توی نرم افزار به راحتی ازش استفاده میکنم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.